به نام خدا. یکی بود، یکی نبود. صاحب ابن عباد وزیر مؤیدالدوله دیلمی بود. یک روز او در خانه خود یک مهمانی مفصل و بزرگ گرفت. دوستان خود، بزرگان پایتخت و حاکمان و دانشمندان چند شهر دیگر را دعوت کرد. کم کم روز موعود از راه رسید. یکی از مهمانها مردی بود به نام جابر. او نه حاکم بود، نه شغل مهم حکومتی داشت و نه با صاحب نسبت خانوادگی داشت. فقط یک معلم جوان ساده بود. معلم یکی از مکتبخانه‌های شهر. از قضا آشنایی او و صاحب برمیگشت به زمانی که او برای گرفتن کمک به محل حکومت مؤیدالدوله رفت و ماجرای مخروبه شدن ساختمان محل مکتبخانه را به صاحب گفت. صاحب هم برای اینکه او را امتحان کند و از دانسته‌هایش آگاه شود چند سوال پرسید. معلم به سوالهای او با زیرکی جواب داد. صاحب از آن به بعد با معلم جوان صمیمی شد و هر بار که او به دیدنش رفت قدری پول برای کمک به او و مکتبخانه و بچه‌ها به دستش می‌سپرد. از قضا آن معلم ساده و جوان هم به آن مهمانی بزرگ دعوت شده بود. هیچ چهارپایی نداشت تا سوار بر آن شود. از خانه‌اش تا سرای صاحب هم فاصله زیادی بود. به همین خاطر تلاش زیادی کرد تا اسبی یا الاغی از همسایه‌ها قرض بگیرد و به آن مهمانی برود که آن هم میسر نشد. معلم جوان هنوز زن و بچه‌ای نداشت و با مادر پیرش در خانه‌ای محقر زندگی می‌کرد. او دلواپس شد. دائم به آفتاب لب دیوار خانه‌شان نگاه می‌کرد و به خود می‌گفت: ای وای، دارد دیر می‌شود. اگر من به آن مهمانی نروم، حتما صاحب دلخور می‌شود و دیگر دعوتم نخواهد کرد. مادر پیرش گفت: چرا سراغ برادرزاده‌ام یونس آسیابان نمی‌روی؟ او یک قاطر پیر دارد، اگرچه که آهسته می‌رود، ولی خیلی سر به راه و گوش به فرمان است. معلم جوان به یونس فکر کرد. از خانه آنها تا آسیاب او فاصله زیادی بود. سر راه هم نبود که به آنجا برود، قاطر را قرض بگیرد، بعد به قصر برود. دوباره به دیوار نگاه کرد. آفتاب داشت بالا می آمد. معلم جوان رو به مادرش کرد و گفت: میترسم یونس تنگدلی کند و خاطرش را ندهد. او آدم بخشنده‌ای نیست. نه مادر، او به خاطر من هم که شده حرفی نمیزند. برو به امان خدا. معلم جوان برخاست و با توکل بر خدا لباسهای مهمانیش را پوشید. گیوه‌های نو خود را از صندوق بیرون آورد. آنها را پاک کرد و راه آسیاب یونس را که پشت کوهستان بود در پیش گرفت. او دوان دوان رفت تا به آسیاب رسید. یونس با دیدن او دست از کار کشید و گفت: به به پسرعمه عزیز، چه عجب از این طرفها. معلم جوان گفت: راستش امروز ظهر من به مهمانی صاحب ابن عباد وزیر دعوت شدم. آمدم که قاطر تو را برای رفتن به خانه او به امانت بگیرم. یونس با شوق زیاد دست او را گرفت و گفت: بیا کنار این اتاقک بنشین تا برایت چاشت و میوه بیاورم. معلم جوان گفت: نه، عجله دارم، دارد دیر می شود. نگاه کن، آفتاب دارد به وسط آسمان می رسد. یونس خندید. کلاه آردی خود را از سر برداشت، سر تاس خود را خاراند و گفت: ای بابا، حالا چه عجله‌ای داری پسرعمه جوان؟ من یک اسب سفید تیزپا دارم که خیلی زود تو را به سرای صاحب میرساند. اما همان لحظه نیشخندی زد و ادامه داد: هان، چی شده که حالا با آدم بزرگها سر کار داری و با وزیر وزرا پر میزنی؟ معلم جوان سر به زیر انداخت و لبخند زنان جواب داد: راستش قصه‌اش طولانی است. بگذار بروم، وقتی برگشتم برایت میگویم. یونس فوری گفت: خاطرم که پایش شکسته و راه نمی آید. دل معلم جوان خالی شد. یعنی چه؟ نترس بابا، من اسبم را به تو می سپارم، به یک شرط. معلم جوان پرسید: شرط؟ چه شرطی؟ این که من یک دست نوشته به تو بدهم و تو آن را به دست صاحب بسپاری. معلم جوان با تعجب پرسید: چه دست نوشته ای؟ یونس خندید و گفت: نترس، فقط یک درخواست کوچک است. صاحب زمین‌های زیادی در نزدیکی آسیاب من دارد. یک تکه از آنها را مجانی یا با قیمتی کم به من بفروشد تا من برای خودم یک آسیاب بزرگ بسازم و کارم رونق بیشتری بگیرد. معلم جوان که دید چاره‌ای ندارد با اکراه گفت: پس زودتر دستخط خود را به من بده که دارد دیر می شود. یونس که سواد نداشت کاغذ و قلم آورد، آن را به دست معلم جوان داد و گفت: برایم بنویس.
سپس خواسته‌اش را در چند خط گفت و معلم جوان هم آن را نوشت. آخر سر او مهر کوچکی از کیسه کوچک خود درآورد، پای آن نامه زد و رفت سراغ اسبش. در پشت آسیاب یک طویله کوچک بود. یونس اسب سفید خود را زین کرد، افسار آن را به دست معلم جوان داد و گفت: اگر صاحب به نامه من جواب مثبت داد، این اسب مال تو می شود. معلم با بی‌اعتنایی سوار بر آن شد و از او خداحافظی کرد. بعد بر پشت حیوان زد و به طرف سرای صاحب در شهر راه افتاد. ساعتی بعد او به سرای صاحب رسید. از کاری که یونس بر عهده‌اش گذاشته بود دل خوشی نداشت. در میان آن همه مهمان نه روی حرف زدن با صاحب را داشت، نه علاقه به گفتن آن خواسته. از اسب پیاده شده بود. ظهر بود. اسب را به یکی از غلام‌های صاحب داد و پا به خانه او گذاشت. وقتی وارد تالار خانه شد، صاحب را دید. صاحب گفت: خوش آمدی دوست من. بعد دست او را گرفت و با او حال و احوال کرد. معلم جوان که خجالت زده بود در کنار چند مهمان غریبه نشست. کم کم تالار از مهمان‌های صاحب پر شد. دل معلم جوان مثل سیر و سرکه می جوشید. دائم به خودش می گفت: الان آن نامه را بدهم، بعد از غذا بدهم، وقت خداحافظی بدهم، پس کی بدهم؟ بعد از دست یونس عصبانی شد و ادامه داد: کاش سراغ او نرفته بودم. آخر این چه خواسته ای است که او دارد؟ آدم که اینقدر طمعکار نمی شود. غلام‌ها بدو آمدند و سفره‌های بزرگ را در میان مهمان‌ها پهن کردند. کاسه‌ها و جام‌های شربت و آب و خیک‌های دوغ چیده شد. سپس سینی‌های پر شده از غذاهای رنگارنگ در مقابل مهمان‌ها گذاشتند. صاحب هم با احترام به آنها گفت: همگی خوش آمدید، بفرمایید نوش جان کنید. دست‌ها به طرف سفره دراز شد. معلم جوان هم آهسته دست برد و از سینی مقابل خود یک تکه گوشت کباب شده برداشت. تا خواست آن را به دهان بگذارد، نگاهش به صاحب افتاد. او که درست روبرویش نشسته بود با لبخند نگاهش کرد. معلم ندانست لبخندش صمیمی و خودمانی است یا پر از کنایه و غرور. معلم جوان کمی از آن گوشت را خورد و بقیه‌اش را توی بشقاب گذاشت. سپس کاسه‌اش را از آش پر کرد. باز زیر چشمی خیره شد به صاحب. حالا نگاه صاحب به مهمان‌های دیگر بود. خیالش راحت شد و خودش را با آرامش به خوردن مشغول کرد. بعد در دل خود فکر کرد: بعد از غذا وقتی خواستم خداحافظی کنم، آهسته نامه را به دست او می‌دهم و می‌گویم عجله‌ای برای خواندنش نیست. بعداً بخوانید و جواب دهید. فوری دست برد و یک تکه نان از سفره برداشت. کمی از گوشت بریان شده بوقلمون را در آن گذاشت. خواست لقمه را در دهان بگذارد که صدای صاحب به گوشش خورد: صبر کن. هان، چه کنم؟ چرا؟ در لقمه تو یک دانه مو است. نگاه کن. معلم جوان تعجب کرد. حالا همه مردهایی که در اطرافش بودند نگاهش می‌کردند. صاحب گفت: مواظب باش آن مو را با غذا نخوری. معلم جوان عصبانی شد. فوری برخاست و بی آنکه حرفی بزند به سمت حیاط رفت. صاحب با تعجب صدا زد: کجا رفتی جوان؟ مگر من چه گفتم که از سر سفره برخاستی؟ اما معلم جوان گوش نکرد و به طرف اصطبل رفت. صاحب که از کار او ناراحت شده بود به یکی از غلام‌هایش گفت: فوری به سراغ آن جوان برو و او را به سر سفره برگردان. غلام با عجله رفت و معلم جوان را با خواهش و تمنا به طرف تالار برگرداند. اما او کنار در تالار ایستاد و به داخل آن نیامد. صاحب از جا برخاست، پیش او رفت و پرسید: ای مرد جوان، چرا غذا نخورده از سفره من برخاستی و رفتی؟ من که حرف بدی نزدم. معلم جوان که هنوز هم ناراحت بود جواب داد: من نان و غذای کسی را نمیخورم که یک تار مو را در غذایم میبیند و همه دقت و حواسش به خوردن مهمان است. صاحب از کار خود شرمنده شد. اصرار کرد که او برگردد و سر سفره بنشیند، اما معلم جوان نپذیرفت. رفت و سوار بر اسب سفید یونس شد و خیلی زود از آنجا دور شد. امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایکاتون ما رو برای ادامه مسیر حمایت کنید. دوستیمون پایدار.